سلام به همه شما عزیزای دل. به یکی دیگه از ویدیوهای خوشمزه کانال من خوش اومدید. امروز با یه غذای خوشمزه و بی‌نظیر از شمال کشورمون مهمون خونه هاتون هستم. یه غذای خوشمزه، ترش، مقوی و پر از رنگ و طعم. ترش تره یکی از غذاهای سنتی گیلانه که از ترکیب سبزی‌های معطر، سیر و برنج و تخم مرغ درست میشه. این غذا از سالهای خیلی قدیم تو خونه‌های شمالی‌ها طبخ می‌شده، مخصوصاً تو روزای بارونی خنک شمال. و البته که هر خانواده شمالی یه نسخه خاص خودشو داره و من امروز سنتی ترین نسخه‌شو براتون میخوام بپزم. همراه من باشید تا مراحل درست کردنشو با هم ببینیم. خب همونطور که بهتون گفتم برای درست کردن ترش تره ما احتیاج به سبزیجات معطر داریم که من اینجا از سبزی اسفناج، جعفری، گشنیز، یه مقدار نعنا و شفید استفاده کردم و البته که تره. طبق معمول من اینجا نمیتونم سبزی تره رو پیدا کنم، به خاطر همین من تره ندارم تا به سبزیم اضافه کنم. ولی مقدار مواد این سبزی ها اینجوریه که اسفناجش باید بیشتر از همشون باشه، بعد از اسفناج جعفری، گشنیز و همینطور نعنا خیلی مقدارش کمه. من حتما مقدار سبزیجات رو داخل دیسکریپشن زیر همین ویدیو براتون مینویسم. تو مرحله اول سبزی رو باید بشوریم و بذاریم حسابی آبش بره و خوش بشه، چون ما باید سبزی رو خوب خوردش کنیم. من الان میخوام سبزی رو ساتوری کنم. قبل از اینکه شروع کنم و سبزیمو خورد کنم، راجع به برنجی که بعد داخل این غذا بریزیم میخوام بهتون بگم. از چند ساعت جلوتر یک پیمانه برنج رو داخل یه ظرف با آب بذارید خیس بخوره. البته که اگه برنجتون نیم دونه باشه خیلی خوبه، ولی اگه برنج نیم دونه ندارید مثل من، بعد از اینکه 2 ساعت یا 1 ساعت برنج داخل آب موند نرم میشه و شما میتونید با دستتون اون برنج رو بشکنید و حالت نیم دونه بهش بدید که من الان این کار انجام دادم. همینطور به سیر و تخم مرغ هم برای این غذا احتیاج داریم. خب من الان میخوام سبزیمو خورد کنم و سبزی رو که خورد کردم برمیگردم و مرحله بعدی رو با هم میبینیم. خب من الان سبزیم آماده کردم و تقریبا سبزیم خیلی ریز شده، ولی خیلی این سبزی رو اصلا انقدر خورد نمی کنن. زمانی که سبزی پخت تازه اون موقع با یک گوشتکوب سبزی رو له می کنن، ولی اگه شما مثل من سبزی رو در این حد خورد کنید دیگه وقتی که پخت کاری نداره و خودش له میشه داخل غذا. خب بریم پای گاز و مرحله بعدی رو با هم دیگه ببینیم. خب من الان سبزی رو داخل این قابلمه ریختم. اینم از برنجی که از قبل خیس کرده بودم، آبشو گرفتم. همونطور که بهتون گفتم برنج خودم با دست به این شکل به حالت برنج نیم دونه در آوردم. خب برنج رو روش میریزیم. باید یه مقدار آب داخلش بریزیم. آبشو نباید خیلی زیاد بریزید. ببینید من تو همون ظرفی که سبزی رو ریخته بودم یه مقدار آب ریختم و روی این برنج اضافه کردم. به همین مقدار آب کافیه، چون که اسفناج خودش آب میندازه و نیازی به آب زیاد نداریم. الان من چند تا از این آلوچه‌های ترش که داخل فریزر داشتم هم بهش اضافه میکنم، چون وقتی میپزه مزه خوب و ترش مزگی میده. آلوچه‌های ترش چاشنی خیلی خوبی هستن برای ترش ترمون. برای اینکه سبزی به ته قابلمه نچسبه 1 قاشق یا 2 تا قاشق هم بهش روغن اضافه میکنیم. همین مقدار کافیه. خب شما اگه تو خونه آلوچه ندارید میتونید از آب قوره یا آب نارنج هم استفاده کنید که چاشنی اصلی این غذا همون آب نارنجه، ولی خب با آلوچه یا پوره آلوچه هم میتونید این غذا رو ترش مزه بکنید. خب الان درشو میذارم. البته تو مرحله بعدی حتما زمانی که سبزیجاتمون پخت از آب قوره هم میخوام استفاده کنم. زیرش رو روشن میکنم و اجازه میدم تا سبزیمون بپزه. به مرحله‌ای که میخوایم رسید میام و بقیه رو با هم میبینیم. خب الان وسطای پخت درش رو بر میداریم
و یه هم بزنم. آبشم کافیه. اینقدر که رنگ سبزی عوض بشه و این برنجا بپزه دیگه کافیه. خب الان درش رو میذارم چون هنوز جا داره و باید هنوز بپزه. خب الان همونطور که دارید میبینید دیگه آبی نداره و سبزی تقریبا رنگش عوض شده. خب توی این مرحله من بهش آب غوره اضافه میکنم. راستی من اون چند تا آروچه‌ای که داخلش انداخته بودم و برداشتم و چند تاشو له کردم داخلش. البته حساشو حتما در بیارید. حساشو در آوردم و پورشو داخل این ترش ترمون گذاشتم. الانم من آب غوره اضافه کردم. شما اگه آب نارنج داشته باشید آب نارنج هم میتونید بهش اضافه کنید. الان درشو میذارم تا یه مقدارم با آب غوره بپزه. تو این فاصله میرم و تخم مرغشو آماده میکنم. خب من الان یه تیکه کره داخل این مایتابه میذارم و سیری که خورد کردم تقریبا 1 بوته سیره به مایتابه اضافه میکنم. یه مقدار زردچوبه. الان با حرارت پایین سیر رو سرخ میکنم. یه مقدار که سیر رو سرخ کردیم من نصف این سیر رو داخل ترش تره میریزم. یعنی تقریبا نصف سیری که سرخ کردم و میخوام بریزم داخل ترش تره. خب و الان نصف سیر اینجا تو مایتابه مونده. من 5 تا تخم مرغ شکستم توی ظرف و میخوام اضافه کنم به این سیر. شروع می‌کنیم به سرخ کردن. بهتره اول سفیدیا رو هم بزنیم و بعد زرده تخم مرغ. خب الان تخم مرغا رو شروع می‌کنیم به هم زدن. یه مقدارم فلفل سیاه بهش اضافه کردم و الان دیگه آماده است. خب الان اول اون سیری که داخل این ترش تره ریختیم و هم میزنیم قشنگ تا 1 دست بشه و الان اون تخم مرغی که سرخ کرده بودیم رو به ترش ترمون اضافه میکنیم. خب من الان نمک غذا و ترشی غذا رو چشیدم. نمکش کمه ولی ترشیش کافیه. شما حتما توی این مرحله آخر نگاه کنید نمکش، فلفلش، ترشیش همه چیزش به اندازه باشه. ببینید الانم فقط میخواد که یه مقدار دیگه بمونه تا خوب جا بیافته. دیگه تو مرحله آخر من 2 تیکه کره روی ترش ترم گذاشتم و میخوام درشو بذارم و دیگه 10 دقیقه دیگه تمومه. توی شمال این غذا رو تو گمج درست میکنن که میگن توش خیلی خوشمزه میشه. البته منم الان سعی کردم توی این قابلمه سنگیه درست کنم که همون عطر و طعم رو بتونم به ترش ترم بدم. خب دوستان ترش ترمونم آماده است. من میرم سرو میکنم برمیگردم و بهتون نشون میدم. خب دوستای عزیزم غذای خوشمزه‌مون آماده شد. همونطور که دارید میبینید من با سیر ترشی، تربچه و ماهی شور سروش کردم.
این غذا رو اکثرا با ماهی، حالا فرق نمیکنه ماهی شور، ماهی دودی یا اصلا ماهی، سرو میکنن. سعی کردم اونجوری که تو شمال کشورمون این غذا رو درست میکنن براتون دیزاین کنم و ببینید که چطوری این غذا رو میخورن. البته این غذا رو هم با پلو و هم با نون سرو میکنن. امیدوارم که این ویدیو من براتون مفید باشه و اگه ویدیومو دوست داشتید ازتون خواهش میکنم ویدیو رو با دوستای دیگه‌تون به اشتراک بذارید. منتظر لایک و کامنت های پر از مهرتون هستم. مرسی که تا آخر این ویدیو هم همراه من بودید. تا یک ویدیو دیگه با عشق آشپزی کنید، خوشمزه زندگی کنید.